سلام مجدد دوستان، در خدمت هستم با ادامه مبحث فاندیمنتال سرفصل شت کوین ها. خب دوستان دیگه اسمش مشخصه، ایتس شت کوین و بدبخت کنه دیگه. و اینکه حالا اصلا ببینیم تعریفش چیه، چرا ما به اینا میگیم شت کوین و چرا میگم نخرید هیچ وقت. و هر کسی هم که بهتون گفت بخرید بدونید که از ارز مجازی اندازه شاید مثلا شترمرغ هم که کم پوش‌ترین حیوانه ندونه. ببخشید البته ما توهینی به کسی نکردیم، ولی خب دیگه یه موقعی هم شترمرغ هم حیوان خداست. خب بریم سراغ شت کوین ها. انواع شت کوین ها، ریپل رو اینجا میبینید، دوج کوین رو میبینید. بیایم پایین، فکر کنم 46 اینا بود. و شیبات زیادن ها. شیبا میبینید 47. حالا بیایم پایین ببینیم چرا ما به اینا میگیم شت کوین. آقا نگاه کن، شت کوین یعنی تعداد توکن بی نهایت یا تعداد توکن بسیار بالا و یک قیمتی که اصلا شما نمیره بالا به دلیل این تعداد توکن. حالا ببینیم یعنی چی. آقا مثال رو از شیب شروع میکنیم. شیب مثال فوق العاده ایه برای این قضیه. اصلا خود تعریف شت کوین از شیب گرفتن. خب شیب تعداد توکنش رو ببینید دیگه، مثلا نمیشه شمرد. 394 چی. خب خیلی زیاد. حالا شما الان مثلا مردم ایران نشستن، مردم جهان البته، شیب میشه $1. آقا یه ذره فکر کن، یک و ضرب در این عدد کن. مارکت کپ بیت کوین رو ببینید. مارکت کپ بیت کوین رو ببینید، 902 میلیارد دلار. اوکی، این مارکت کپ بیت کوین. اون ضرب در یک بشه، از بیت کوین هم مارکت کپش میاد بالاتر. استراکچر مارکت میریزه به هم، معماری مارکت میریزه به هم. اصلا میفهمید؟ بچه‌ها فکر کنید اون میشه $1. مثلا فکر مثلا بیت کوین نفس میذاره بکشه به اون بشه $1. بریم پایین. ریپل تعداد توکن رو ببینید، این بشه $3. این بشه $3 که بیت کوین باید جمع کنه. بریم پایین. دوج بشه $1، بشه $2. این بشه $1، $2 که از بیت کوین هم میاد بالاتر. که دوستان منطقی باشید، نه بلاک چینی دارن، نه هدفی دارن، هیچی. نه ترون هم همینه، نه بلاک چینی، نه هدفی، نه چیزی. یه شت کوین یه صاحبی داره، صبح تا شب توییت زده اومده بالا. شما نباید گول بخورید برید بخرید دعوای $1. شما سرمایه تو درگیر دوج میکنی، به هوای $1 شدن از لونایی که رفته تا $40 جا میمونی، از سولی که رفته تا $200 جا میمونی، از ONG که رفته تا از ONG که 100 برابر از زمان ورودش سود داده جا میمونی. به هوا اینکه شت کوین خریدن میشه $1 یا مثلا یه شبه 200%. آقا یه شبه 200% یه بار میشه، یه بار نمیشه، بیچارت میکنه. ولش کن آقا، ولش کن. اینا تازه عمق فاجعه رو بیاین توی صفحه های این عرضه بهتون نشون بدم. ببینید مکس ساپلای 100 میلیارد توکن XRP داریم. بابا این بشه $2 $3 مارکت اصلا انقدر پول نیست تو مارکت بدن اینو بخرن. از کجا بیارن؟ کجای دنیا بیارن این پول اینو بدن؟ همین یه دونه رو بقیه ارز، یعنی کل ارزهای مجازی بعد جمع بشه هم یه ریپل بمونه که این بشه $3. تنها آدز این که این بشه $3 این. بریم جلو. دوج مکس ساپلای باز، پایان بازه، یعنی ایلان ماسک هر وقت بخواد میتونه به وجود بیاره. بازه. آقا مگه میشه یه همچین چیزی که اصلا بازه؟ هر تعداد توکن بشه $1. خب فردا ایلان ماسک میگه این $1 5 میلیارد توکن دارم ازش، 50 میلیارد توکن دارم ازش، $1. بیاید دنیا بخرید. مگه هست همچین پولی هستن؟ دیگه ساختار اقتصادی دنیا رو به مسخره نگیرید و یه سری حرفا. بریم سراغ شیب. اصلا این که دیگه اصلا این کسه شیب که اصلا جزء اگه مکس ساپلای که اصلا پایان باز هر چقدر بخواد. بعد نگاه کن توتال ساپلای همین الانش رو ببین، توقع داریم بشه $1. این $0.5 هم نمیشه، $0.5 هم نمیشه. آقا اذیت نکنید ما رو. اوکی، پس تعریف شت کوین حالا یه ارز درست درمون QNT مثلا. QNT مکس ساپلای 14 میلیون خورده ای، توتال ساپلای 14 میلیون خورده ای.
قیمت پرایس 367 دلار. این منطقی. این $1000 هم بشه منطقی. اذیتمون نکنید. شت کوین یعنی یه سری کوین زیاده بی ارزش که انقدر زیادی بی ارزشه، ولی مردم دیده چرا میرن میخرن؟ چون شنیدن این 50-60% سود میده، ولی نمیدونن پروژه هست 250 برابر شده به اسم لونا. بابا همین QNT خیلی افزایش داشته. دنبال پروژه خوب باشید، دنبال شت کوین نباشید. اینقدر توهم نزنید دوج میشه $1، ترون میشه $5، ریپل میشه $4. اذیتمون نکنید. چه میدونم حتی همین معادله رو آقا بیا واسه بقیه ارزا بچینیم. مثلا میخوام یه سری توهم درتون بیارم. آدا میشه $100. آقا این با این ساپلای بشه $100 مارکت کپ بیت کوین رو رد میکنه. آقا یک اشلی وجود داره به این که 21 میلیون توکن بیت کوین وجود داره که این 21 میلیون ماکسیمم قیمتی که الان میشه براش دید $118,000. یعنی اگر 21 میلیون رو ضرب در $118,000 کنی میشه کل سایکل مارکت کپ دو بیت کوین. آقا نمیشه یه ارزی بیاد با قیمت که این مارکت کپ رو رد بکنه که اینا همه باید زیر بیت کوین باشن. بابا اتریوم با اون قدرت با اون فشار نتونسته بیاد بیت کوین رو رد کنه. هیچ وقت در تاریخ بیت کوین هیچ ارزی از بیت کوین عبور نکرده و نخواهد کرد. اینو کسی ساخته به اسم ساتوشی ناکاموتو، یعنی که یه نفر هم نیست، آدمایی ساختن که اصلا پشتش یه شبکه فوق العاده هوشمنده، بخوان کل مارکت رو میزنن زمین. دنبال آدای $100 آخه بابا نمیخوره. نگاه کن تعداد توکنو، چه میدونم آره BNB تا $3,000 هم بره جا داره. فکر کنم اتریوم چرا شروع به توکن سوزی کرده؟ چرا شروع به کوین سوزی کرده؟ چون میدونه اگه نسوزونه نمیتونه تو مارکت بمونه. فکر کنید چرا کوین میسوزونن؟ چون میدونن. شاید اصلا بگید الان خب شیبم میاد میسوزونه دیگه، ما اگه دیوونه است بسوزونه، اینم احمق دارن میخرن دیگه، تو بگو 2 میلیارد با همین قیمت میان میخرن. خب و سلام. یا چه میدونم مثلا شما ببین دات با اینقدر تعداد قیمت منطقی، مارکت کپ منطقی، اوکی همه چی منطقی. یونی میبینی آقا منطقه یه تعداد توکن با یک ارزشی که با اون تعداد میخوره. تو نمیتونی 1 میلیون توکن داشته باشی قیمتش بشه $1 یا اول دیگه چیز کنیم ایلان ماسک و کل پولدارای جهان و جی پی مورگان و تمام نهادهای اقتصادی دنیا جمع کنن برن صاحب شیب و طلا بگیرن، بگن تو با یه چیزی ساختی از ماها طی 50 سال اخیر بیشتر. بابا اصلا یه موقعی عددهای راجع به اینا میگید که اصلا انقدر پول تو دنیا نیست که بیان اینو بخرن. منطقی باشید. پس همیشه چیزی که در فاندیمنتال با این شت کوینا خواستم این نکته بگم، چیزی که در فاندیمنتال خیلی مهمه توتال ساپلای، یعنی مقداری که در چرخه هست و حتی مقداری که هنوز به چرخه اضافه نشده. اوکی اصلا یکی از راهکارهایی که میتونید بفهمید یک ارز میتونه ریزش داشته باشه، مثلا ONG یه تایمی ریخت، دلیلش این بود که توکن آزاد کرد. توکن که آزاد میشه زیاد میشه قیمت به تبع یه چیزی که زیاده میاد پایین، یا یه جایی که توکن میسوزونن قیمت میره بالا. چرا؟ چون تعدادش کم میشه. خب چیزی که کمتره ارزشش بیشتر. خب پس منطق داشته باشید. خب منطق داشته باشید و این خیلی مهمه، خیلی مهمه. یعنی تعداد اون توکن در چرخه و تعداد توکنی که میتونه اضافه بشه باید با قیمت یک منطقی رو داشته باشه که مارکت کپ بیت کوین رو رد نکنه. وقتی شما میبینید میای توهم میزنی ریپل میخواد بشه $3، میخواد بشه $5، میخواد بشه $6، منطق بازار رو داری میریزی به هم. یعنی داری میگی ریپل میاد جای بیت کوین، وقتی میگی دوج میشه $1 دوج میاد جای بیت کوین. همچین چیزی مگه ممکنه؟ چیزی که نه بلاک چین داره نه چیزی بیاد جای ارزی که 11 سال پرچمدار مارکته. نمیشه که. مثل این میمونه که مثلا محمد آقا بقال فردا بیاد مثلا والمارت آمریکا رو بزنه. خب آقا نمیشه دیگه، تا دیروز محمد آقا بقال بودی. اوکی این از این مثلا. پس نکته بسیار مهمی هم که راجع مارکت بهتون گفتم همینه، همیشه توتال ساپلای، سیرکیولیتینگ ساپلای و توتال ساپلای در نظر بگیرید. این باید یک تناسخی و یک ارتباط درستی با قیمت داشته باشه. این تعدادش زیاد باشه قیمت اون ارز زیاد نمیتونه بره بالا، ولی اگر تعداد کم باشه منطقی باشه درست وارد چرخه باشه قیمتش میتونه بره بالا. مثال خیلی خوبی که مثلا من میتونم الان براتون پیدا بکنم همینجا به صورت لایو، یه مثال براتون پیدا بکنم. مثلا این لایتی
لایت کوین 66 میلیون توکن در گردش داره. خب قیمت منطقی 180. این 66 میلیون توکن حتی اگر لایتی بشه $1000 که اون موقع بیت کوین یه پامپ شدید کرده قطع به یقین منطقیه. ولی هیچ وقت بیت کوین بشه $100,000 شیپ نمیشه $1. بیت کوین بشه $120,000 دوج نمیشه $1، چون سوپر پس میکنه مارکت کپ بیت کوینو. سوپر پس میکنه، رد میکنه، میاد بالای جدول. نمیشه که همچین چیزی. خب این از این نکته. مثلا آلگو جز ارزهای فوق العاده منطقیه که خیلی خوب رشد کرد. ببینید تعداد ساپلایش بالاست، حدود 5 میلیارد ساپلای داره، ولی ببینید قیمتش به $2 هم رسیده، مارکت کپ 1 میلیارد دلاری هم داره. این منطقیه. اوکی، نسبت به پروژه، نسبت به اهداف منطقی. این کلیتی بود که من بهتون گفتم. کلیت چی بود؟ کلیت این بود که همیشه circulating supply و مارکت کپ، یعنی تعداد اون توکن و مقداری که از اون و قیمت و مارکت کپ باید با هم ارتباطی که بهتون توضیح دادم و داشته باشه، و الا میشه تعریف شت کوین. هیچ وقت هم شما نباید شت کوین بخرید، چون بهتون دلیلش رو توضیح دادم. میخری به هوای رشد کردن از لونای 250 برابری و ماتیک 480 برابری و تتای 260 برابری که رشد کردن جا میمونی و اون موقع حسرت میخوری. بعد تو هم نمیدونی چه اتفاقی میفته که ولی الان متوجه شدید. پس اینقدر دنبال شت کوین و این بند و بساطا نباشید و اینقدر توهم رشد قیمت اینا رو نزنید. لایک و سابسکرایب و بقیه موارد یادتون نره. ممنونم ازتون.